سلام، پاشا هستم. در این ویدئو نحوه ساخت کمپین تبلیغاتی در یوتیوب رو آموزش میدم. شما ممکنه وبسایتی داشته باشید که بخواید از طریق یوتیوب بازدید کنندگان جدید روی وبسایتتون بیارید و یا یه چنل یوتیوب داشته باشید که بخواید با تبلیغات در یوتیوب بازدید کنندگان جدید روی چنلتون بیارید و سابسکرایبرهای خودتون رو افزایش بدید. تبلیغات در یوتیوب از طریق پلتفرم گوگل ادز انجام میشه. بنابراین در قدم اول نیاز به ساختن یک اکانت گوگل ادز دارید. با داشتن یک اکانت جیمیل میتونید اکانت گوگل ادز رو بسازید. کافیه توی گوگل سرچ کنید گوگل ادز، از طریق لینک ads.google.com وارد وبسایت گوگل ادز بشید و با کلیک روی گزینه استارت ناو اکانت خودتون رو بسازید. بعد از اینکه اکانت گوگل ادز رو ساختید، صفحه اصلی گوگل ادز به این شکل است. حالا قدم به قدم با هم یه کمپین ویدیویی برای تبلیغات در یوتیوب می‌سازیم. در صفحه اصلی روی گزینه نیو کمپین کلیک کنید. اولین سوالی که از شما پرسیده میشه choose your objective، هدف خودتون از تبلیغات رو مشخص کنید. آیا هدفتون تبلیغ از تبلیغات فروش هست، افزایش بازدید وبسایت هست، یه اپلیکیشن دارید که آیا اون رو میخواید پروموت کنید، میخواید لید به دست بیارید یا برند اورننس، افزایش آگاهی از برند انجام بدید و سایر گزینه هایی که در اختیارتون قرار داده شده. هر کدوم از این گزینه ها رو انتخاب کنید. با توجه به هدفی که انتخاب کردید، گوگل یه سری تنظیمات رو برای ساخت کمپین در اختیار شما قرار میده. آخرین گزینه سمت راست، Create a campaign without a goals guidance. این گزینه به شما اجازه میده که کمپین خودتون رو بدون هیچ هدفی بسازید و این اختیار رو داشته باشید که تنظیمات کمپین رو با توجه به خواسته های خودتون انتخاب کنید. من معمولا از این گزینه انتخاب میکنم، کمپینم رو میسازم، Create a campaign without a goals guidance، ساخت یک کمپین بدون انتخاب هیچ هدف. سلکت میکنم این گزینه رو. سوال بعدی، نوع کمپین خودتون رو انتخاب کنید. آیا کمپین سرچ یا کمپین متنی میخواهید برید؟ تبلیغات متنی، تبلیغات، آیا یه فروشگاه اینترنتی دارید؟ کمپین شاپینگ میخواهید انجام بدید؟ آیا کمپین تبلیغ اپلیکیشن، کمپین تبلیغ ویدیو در یوتیوب و سایر گزینه هایی که در اختیارتون قرار داده شده؟ ما چون میخواییم توی یوتیوب تبلیغات کنیم، گزینه ویدیو رو انتخاب میکنم. در مرحله بعد یه سری سوال از یه سری گزینه در اختیار شما قرار داده شده که نوع تبلیغاتی که در یوتیوب میخواین انجام بدید رو مشخص کنید. توی یوتیوب به طور کلی و به طور خلاصه چهار شکل تبلیغات داریم. یک نوعش هست بامپر ادز که تبلیغات 6 ثانیه‌ای هست. ویدیوی تبلیغاتی شما، ویدیویی که می‌خواید تبلیغ کنید، باید زیر 6 ثانیه باشه، حد اکثر 6 ثانیه. یه نوع تبلیغ دیگه داریم، اسکیپبل این استریم ادز. این تبلیغ میتونه بلند مدت باشه، بالای 15 ثانیه، بالای 30 ثانیه، حتی چند دقیقه باشه. ولی به این شکله که بعد از چند ثانیه این کاربر که ویدیوی شما، تبلیغ شما رو دید، این اختیار رو داره که تبلیغ شما رو رد کنه، مجبور نیست کامل تبلیغتون رو ببینه. بنابراین اگه به عنوان مثال شما موسیقیدان هستید، یه چنل موسیقی دارید و میخواید آهنگای خودتون رو پروموت کنید، آهنگ شما احتمالاً بالای یه دقیقه دو دقیقه باشه، اون ویدیوی دو دقیقه‌ای رو که تبلیغ میکنید، این گزینه اسکیپبل این استریم ادز رو باید انتخاب کنید، چون بالای 30 ثانیه هست، طولانی هست تبلیغتون. ولی کاربر وقتی تبلیغ شما رو میبینه، بعد از 5 ثانیه، بعد از 6 ثانیه، این اختیار رو داره که تبلیغ شما رو رد کنه و کامل تماشا نکنه. یه گزینه دیگه نان اسکیپبل این استریم هست، یه شکل دیگه تبلیغات در یوتیوب. این تبلیغات بین 6 ثانیه تا 15 ثانیه هستش. ویدیوی شما باید زیر 15 ثانیه باشه و بالای 6 ثانیه. در این حالت باز هم
کاربر مجبور تمام تبلیغ شما رو ببینه، امکان رد کردن نداره. بنابراین اگه یه ویدیوی 15 ثانیه‌ای داشته باشید میتونید از این شیوه استفاده کنید، نان اسکیپبل این استریم، و کاربر تمام ویدیوهای شما را خواهد دید. و یه گزینه دیگه که به دیسکاوری ادز معروف هست، این فید ویدیو ادز تبلیغاتی هستش که وقتی شما سرچ میکنید توی یوتیوب یا یه ویدئویی رو تماشا میکنید، یه سری تبلیغات هستش در کنار ویدیوهای مرتبط، یه تبلیغ هم نمایش داده میشه. یا وقتی سرچ میکنید بالای سرچ یا در صفحه سرچ یک تبلیغ شما میبینید، یک ویدیوی تبلیغاتی، یا حتی در هوم پیج یوتیوبتون در صفحه اصلی یک تبلیغ به شما نمایش داده میشه. این رو بهش میگن این فید ویدیو ادز یا دیسکاوری ادز. تبلیغات ویدیویی در یوتیوب معمولا خیلی مهمه که اون 6 ثانیه اول 5 ثانیه اول خیلی جذاب باشه تا کاربر رغبت کنه که تبلیغ شما رو کامل ببینه. اگه تبلیغتون طولانی مدت هست، اون 5 ثانیه و 6 ثانیه اول ویدیو خیلی مهمه. بنابراین اگه قصد دارید برندتون رو پروموت کنید، برندتون همون اول ویدیو نشون ندید، چون چیز جذابی برای کاربر نیست. سعی کنید تا چند ثانیه اول یه اکسایتمنتی، یه هیجانی به وجود بیارید برای کاربر که رغبت کنه تبلیغ رو تا آخر تماشا کنه. حالا گزینه‌هایی که گوگل در اختیارمون قرار داده برای تبلیغ در یوتیوب رو مرور می‌کنیم. گزینه اول کاستم ویدیو کمپین. اگه ویدیوی بامپر، تبلیغ بامپر ادز، ویدیوی 6 ثانیه‌ای، یا اسکیپبل این استریم ادز، تبلیغ طولانی مدت بالای 30 ثانیه، ولی در صورتی که کاربر میتونه بعد از چند ثانیه اسکیپ کنه تبلیغ شما رو، رد کنه، کامل تماشا نکنه، یا تبلیغاتی که توی سرچ، توی ریلیتد ویدیو نمایش داده میشه، اگه این نوع تبلیغات رو میخواین انجام بدید، گزینه اول رو انتخاب کنید. گزینه دوم تارگت فرکانسی. این نوع تبلیغات، شما با این نوع تبلیغات میتونید ویدیوهای خود رو به یک سری افراد نشون بدین، به افرادی که نشون میدید به کاربران یکسان، ولی به تعداد مشخص. فرکانسی به معنی این که چند بار میخواین تبلیغتون نمایش داده بشه به یک فرد. گزینه سوم نان اسکیپبل این استریم. اگه تبلیغی بین 6 ثانیه تا 15 ثانیه دارید، از این گزینه استفاده کنید. اگه ویدیوتون زیر 15 ثانیه هست، کاربر تبلیغ شما رو کامل مجبور تماشا کنه ویدیوتون رو، نمیتونه رد کنه. گزینه بعدی درایو کانورژن. این در صورتی است که شما یه وبسایتی دارید و برای استفاده از این گزینه به عنوان مثال می‌خواید فروش انجام بدید، یا بعد از اینکه کاربر روی تبلیغ شما کلیک کرد، روی وبسایت شما اومد، یه فرمی دارید، یه فرم کانتکت آس، تماس با ما دارید، می‌خواید که کاربر اون فرم رو پر کنه یا روی سایت شما خریدی انجام بده، اون رو بهش میگن کانورژن توی گوگل ادز. لازمش اینه که کانورژن تراکینگ رو اول نصب کرده باشین، تنظیماتش رو روی گوگل، روی گوگل ادز، بعد بتونید از این شیوه استفاده کنید. اد سکونس گزینه ایه که شما چند تا تبلیغ مختلف دارید، یه حالت داستانی، به عنوان مثال توی تبلیغ ویدیویی اولتون یه بخشی از برندتون رو معرفی میکنید، تبلیغ دوم یه بخش دوم. کاربر به مرور زمان این تبلیغات شما رو از شماره 1 تا 2 3 هر چند تا تبلیغ که آپلود کرده باشین به نوبت تماشا میکنه. اول تبلیغ اول، بعد به صورت داستانی تبلیغ دوم، ویدیوی سوم، و گزینه آخر آدیو. تبلیغات صوتی توی یوتیوب موزیک هست، یوتیوب میوزیک. من گزینه اول رو انتخاب میکنم، کاستم ویدیو کمپین. Continue. در هنگام ساخت کمپین، مرحله اول تنظیمات کمپین هست. اسم کمپین، بودجتون، تاریخ کمپین،
من اسم کمپین رو میذارم ویدئو تست تیوتوریال. حتما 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 بهتون پیشنهاد میکنم یه استاندارد مشخص برای اسکوزاری کمپین هاتون داشته باشید، چون ممکنه کمپین ها رو به مرور زمان بخواید بیشتر کنید، کمپین های قبلی رو متوقف کنید، چیزهای جدید رو امتحان کنید. بعد یه مدت که تعداد کمپین هاتون زیاد میشه، این اسکوزاری ها اگه مشخص نباشه شما رو گیج خواهد کرد که چی به چی هستش. بنابراین خیلی مهمه که اسکوزاری مشخصی داشته باشید، یه استانداردی داشته باشید. میتونید تاریخ ماه رو مثلا توی اسم کمپینتون بذارید، لوکیشن، اون کشوری که دارید توش کمپین رو انجام میدید، تارگت میکنید، نمایش میدید، و یا نوع تبلیغ ویدیویی در یوتیوب رو. من برای تست اسم کمپین رو میذارم ویدیو تست تیوتوریال، آموزش تست ویدیو. بید استراتژی، بید استراتژی توی گوگل ادز کلا به این معنیه که شما چجوری میخواید بودجهتون رو خرج کنید، چجوری میخواید گوگل تبلیغات شما رو نمایش بده. توی تبلیغات متنی سرچ ادز، تبلیغات سرچ، گزینه های بیشتری در اختیار دارید. توی تبلیغات ویدیویی فقط دو تا گزینه در اختیار شما قرار داده شده: ماکسیمم سی پی وی و تارگت سی پی ام. ماکسیمم سی پی وی، سی پی وی به معنای مخفف کاست پر ویو هست. هر ویویی که توی هر ویدیویی که دریافت میکنید چقدر هزینه داره. بابت هر ویدیو شما یه تماشای کامل اون ویدیو، ویو به معنی تماشای کامل ویدیو هستش، 30 ثانیه حداقل از ویدیو شما نمایش داده بشه. به عنوان مثال اگه تبلیغ ویدیو شما 2 دقیقه هست، 3 دقیقه هست، اگه 30 ثانیه 30 ثانیه به طور کامل کاربر تبلیغ شما رو تماشا کنه، یک ویو حساب میشه توی گوگل ادز. تعریف ویو این هستش. و اگه تبلیغ شما کوتاه‌تر باشه، مثلا 20 ثانیه باشه، 6 ثانیه باشه، 15 ثانیه باشه، مدت کامل تبلیغ به عنوان ویو در نظر گرفته میشه. به عنوان مثال وقتی یه کاربر تبلیغ 6 ثانیه‌ای شما رو کامل مجبور تماشا کنه، یک ویو حساب میشه. ماکسیموم کاست پر ویو به این معنیه که شما بابت هر ویویی که از یوتیوب میگیرید، هر ویویی که کاربران تماشا میکنن ویدیوی شما رو، حد اکثر چقدر حاضرید، چند دلار حاضرید پول پرداخت کنید. بنابراین این گزینه اول که دیفالت هست، ماکسیموم کاست پر ویو، حد اکثر مبلغی که بابت هر ویو حاضرید پرداخت کنید. گزینه دوم تارگت سی پی ام. سی پی ام به مخفف کاست پر مایل هست، کاست پر مایلز، و معنیش اینه که بابت هر 1000 ایمپرشن، پر مایل به معنی 1000 ایمپرشن هست. ایمپرشن یعنی هر بار تبلیغات شما نمایش داده میشه. کاربر لازم نیست ویدیوی شما رو کامل تماشا کنه، همین که ویدیوی شما، تبلیغ شما روی صفحه میاد، شروع به پلی میکنه، یک ایمپرشن حساب میشه. کاست پر مایل به معنی هر 1000 تا ایمپرشن. تارگت کاست پر مایل معنیش اینه که بابت هر 1000 تا ایمپرشنی که دریافت میکنید از تبلیغتون، هر 1000 بار که تبلیغتون نمایش داده میشه، انتظار داری که چقدر حد اکثر پول خرج کنید. من گزینه دوم انتخاب میکنم، target cost per mile، target CPM. مرحله بعد بودجه و تاریخ کمپین شما هست. شما میتونید بودجه خودتون رو روزانه تعیین کنید، به عنوان مثال روزی 2 دلار، یا اینکه بر اساس طول دوره‌ای که کمپینتون رو میخواید ران کنید، اجرا کنید. به عنوان مثال من اگه 1 ماه میخوام کمپینم رو ران کنم، تو اون 1 ماه حاضرم 30 دلار پول خرج کنم. بودجه من در طول کامل اجرا شدن این کمپین تبلیغاتی 30 دلار هست. تاریخ شروع و پایان باید بدید. امروز 15 ژانویه 2023 هست. من تاریخ شروعم رو میخوام بدم از فردا. و یک تفاوت تبلیغات سرچ و یوتیوب این است که توی کمپین سرچ، کمپین متنی، شما مجبور نیستین تاریخ پایان انتخاب کنید.
میتونید به مدت نامحدود کمپینتون رو ران کنید و هر وقت دلتون خواست بیایید و متوقف کنید کمپین رو، ولی توی یوتیوب حتما باید یه تاریخ پایان به کمپینتون بدید. میتونید یه تاریخ مشخص رو انتخاب کنید یا اینکه گزینه‌های پیش‌فرض، آیا 2 هفته، 3 هفته، 1 ماه یا 2 ماه. من کمپینم رو میخوام از تاریخ 16 ژانویه 2023 به مدت 1 ماه ران کنم. توضیحی که زیرش نوشته شده، $30 بودجه که من در نظر گرفتم به طور متوسط 94 سنت بودجه روزانه من میشه برای مدت 32 روز. 1 ماه رو 32 روز در نظر گرفته گوگل. و توجه داشته باشین که این بودجه روزانه که حساب میکنه گوگل لزوما به این معنی نیست که هر روز حتما انقدر بودجه خرج میکنه، انقدر پول خرج میکنه. ممکنه بعضی روزا یه مقدار کمتر از این خرج کنه، کمتر از 94 سنت، بعضی روزا بیشتر از 94 سنت. این عدد دقیق نیستش که روزانه حتما 94 سنت خرج کنه. خب ما بید استراتژی انتخاب کردیم، تارگت سی پی ام، بودجه و تاریخ کمپین. مرحله بعد نتورک. برای کمپین، چون کمپین ویدیویی داریم میسازیم، به نتورک به این معنی که در کجاها تبلیغتون میخواید نمایش داده بشه، آیا در گوگل و یوتیوب و یا سایت های دیگه. چون تبلیغ ویدیویی یوتیوب انتخاب کردیم، به طور پیشفرض گزینه یوتیوب ویدئوز انتخاب شده، به این معنی که تبلیغات ما در یوتیوب نمایش خواهد داده خواهد شد. و گزینه بعدی ویدیو پارتنرز آن دیسپلی نتورکس. این دیسپلی نتورک وبسایت های خارج از یوتیوب، خارج از گوگل هستند. دامینشون google.com نیست، youtube.com نیست. سایت های دیگه که مرتبط هستن با گوگل، پارتنر های گوگل هستن. و گوگل اگه این گزینه رو سلکت کنید که پیشفرض سلکت هست، ممکنه یه بودجه کمی، ممکنه 1%، 2%، شاید حتی کمتر از کل بودجه شما رو گوگل روی این سایت ها تبلیغتون رو نشون بده. لیست کامل سایت ها وجود نداره و اگه بودجهتون کمه بهتره که این رو سلکت نکنید. ویدیو پارتنرز، تمام بودجهتون رو روی یوتیوب خرج کنید. این گزینه بیشتر برای کسانی، شرکت هایی که بودجه زیادی دارن و میخوان تمام بودجهشون رو خرج کنن و تبلیغشون رو جاهای مختلف نمایش بدن. مرحله بعدی لوکیشن. در چه لوکیشن، در چه موقعیت جغرافیایی میخواید تبلیغتون نمایش داده بشه. به عنوان مثال من چون ساکن کانادا هستم، به صورت دیفالت کانادا انتخاب شده. فقط کسانی که ساکن کانادا هستن، فقط کسانی که از طریق توی کانادا وارد سایت یوتیوب میشن تبلیغ من رو میبینن. از کشورهای دیگه، از آمریکا، از آسیا، از اروپا تبلیغات من نمایش داده نمیشه. اگر لوکیشن برای شما اهمیتی نداره، مشتریانتون بین المللی هستن، میتونید گزینه All Countries and Territories رو انتخاب کنید. از تمام کشورها مردم میتونن ویدیوی شما رو تماشا کنن. و گزینه آخر Enter Another Location. یه لوکیشن خاص رو تعریف کنید. به عنوان مثال اگه توی دبی هستید، لوکیشن دبی، لوکیشن امارات رو تارگت، هدف قرار بدید. لنگویج، گزینه ای که کاربران شما چه لنگویج، چه زبانی داشته باشن، چه زبانی رو روی کامپیوترشون استفاده کنن. شما میتونید انتخاب کنید که به عنوان مثال به کاربران فارسی زبان، اگه گزینه‌اش رو داشته باشه، بله داره، فقط به کاربران فارسی زبان نمایش بدید. ولی به این معنی نیست که تمام کاربران ایرانی حتما فقط زبان فارسی رو استفاده میکنن توی کامپیوترشون، توی دسکتاپشون. و اینکه گوگل دقیقا چطوری تشخیص میده، بر نحوه تشخیص گوگل چی است که کاربر، زبان کاربر فارسی هست، انگلیسی هست، خیلی مشخص نیست، خیلی دقیق نیستش. قبلا به این شکل بود که بر اساس زبان براوزر مرورگر شما تشخیص میداد. اگه براوزرتون انگلیش بود، شما رو کاربر انگلیش تشخیص میداد. اگر زبانتون فرنچ بود، پرشن بود زبان براوزر، اونطوری تشخیص میداد که چه لنگویجی هستید. ولی الان یه خورده پیچیده تر شده، خیلی توضیح دقیقی وجود نداره که
بر چه اساس گوگل تشخیص میده که زبان کاربر چی هست، و شما یا انگلیش and پرشن رو انتخاب کنید اگه کاربرانتون ایرانی هستن و به عنوان مثال ریل استیت هستید، ریل استیت بروکر هستید، تو کار خرید و فروش خونه هستید توی کانادا و میخواین به کاربران ایرانی نمایش داده بشید، نمایش بدید، پرشن and انگلیش رو انتخاب کنید و در غیر این صورت all language رو انتخاب کنید یا فقط انگلیش. من معمولا بستگی حالا به نوع کاربرم، نوع کمپینم داره و لوکیشنم، ولی اکثر اوقات all language رو انتخاب میکنم. گزینه بعدی related videos. شما یه سری related video، ویدئوی مرتبط در کنار تبلیغتون میتونید قرار بدید به این شکل. مثلا این تبلیغ، این بالای صفحه تبلیغ ویدیویی من هستش، دو تا از تبلیغاتم رو میتونم، دو تا از ویدیوهای دیگه چنلم رو میتونم به عنوان ویدیوی مرتبط بذارم اگه مرتبط به تبلیغتون هست. به عنوان مثال همون برگردیم به مثال چنل موزیک، اگه شما موزیشن هستید، موسیقیدان هستید، یک تبلیغ اصلی دارید که نمایش داده میشه و در کنارش دو تا ویدیوی مرتبط دیگه میتونید قرار بدید. به عنوان مثال من توی چنلم برم، کافیه که لینک اون ویدیوی مرتبط رو اینجا قرار بدم و گوگل ویدیوی من رو انتخاب میکنه و حتما اگه انتخاب میکنید حتما دو تا باید انتخاب کنید. با دادن لینک یوتیوب ویدیوم ویدیوی مرتبط نمایش داده میشه. اینم پیش نمایشش هست که به چه صورت ویدیوی مرتبط توی تبلیغات من نمایش داده میشه. و ریلیتد ویدیوز فقط روی دستگاه های موبایل نمایش داده میشه، تبلیغات ویدیوی مرتبط تبلیغات، نه روی دسکتاپ. اوکی، ادیشنال سیتینگ، سایر تنظیمات. یه سری تنظیمات دیگه شما میتونید انتخاب کنید. دیوایس، اینکه توی تمام دیوایس ها، تمام دستگاه ها، کامپیوتر، موبایل، تبلت و تلویزیون تبلیغ شما نمایش داده بشه، یا اینکه نه فقط به عنوان مثال میخواید روی گوشی موبایل تبلیغاتتون نمایش داده بشه. اگه کسی با موبایل فقط داره تو یوتیوب سرچ میکنه ویدیو شما رو ببینه، نه روی کامپیوتر. بستگی به نوع تبلیغتون داره، میتونید حتی مدل موبایل، مدل گوشی موبایل، سیستم عامل، آپراتینگ سیستم و شبکه اون رو هم انتخاب کنید. اینا دیگه خب خیلی جزئیات هست. اگه دلیل خاصی ندارید برای اینکه فقط آیا روی موبایل یا روی کامپیوتر نمایش بدید، بهتره که همون گزینه دیفالت شو آن آل الیجیبل دیوایسز توی تمام دیوایس ها تبلیغتون رو نمایش بدین. گزینه بعد فرکانسی کپینگ. یه اشاره کوچیک کردم قبلتر. فرکانسی به معنای اینه که چند بار تبلیغ شما نمایش داده بشه به یک کاربر. به عنوان مثال من به عنوان یک کاربر شاید جذاب نباشه برام ویدیو شما رو، تبلیغ شما رو 10 دفعه ببینم. بنابراین شما میتونید یک کپ تعیین کنید، کپ ایمپرشن فرکانسی. معنیش اینه که حداکثر چند بار ویدیوی شما نمایش داده بشه به یک کاربر، به یک کاربر یکسان. من انتخاب میکنم 3 بار، حداکثر 3 بار ویدیوی من در روز به یک کاربر نمایش داده بشه، بیشتر از اون نه. شما میتونید بر اساس روز، هفته یا ماه انتخاب کنید. گزینه دوم به همون شکل هست، همون تعریف، منتها بر اساس ایمپرشن نیست، ویو. همونطور که گفتم ویو حداکثر هر وقت کاربر 30 ثانیه ویدیو شما رو تماشا کنه، یا اگه ویدیو شما کوتاه‌تر باشه به طور کامل اون رو تماشا کنه. شما میتونید فرکانسی بر اساس تعداد ویویی که یک کاربر حداکثر میتونه تماشا کنه قرار بدید. خوبی این کار اینه که بودجتون بابت یک کاربر هدر نمیره. گوگل تبلیغ شما رو به کاربرهای مختلف نمایش میده، نمیاد به یک کاربر تمام تبلیغ شما رو نمایش بده و این بودجه شما رو به شکل بهتری خرج میکنه.
گزینه های دیگه وجود داره، اد اسکیجول، اینکه در چه روزایی از هفته میخواین تبلیغتون نمایش داده بشه. به عنوان مثال اگه در روز خاصی میخواین تبلیغتون نمایش داده بشه، میتونید اون روز خاص رو انتخاب کنید. اگه در ساعت خاصی در روز میخواین تبلیغتون نمایش داده بشه، مجددا انتخاب کنید. و باز هم اگه دلیل خاصی ندارید که حتما توی روز خاص نمایش داده بشه، میتونید، نیازی نیست این رو انتخاب کنید. میتونه بعضی وقتا مفید باشه. به عنوان مثال شما یک کمپینی ران کردید به مدت یک ماه، دو هفته، دو ماه، یه سری دیتا گرفتین و به این نتیجه رسیدین که مثلا توی روزه ویکند، شنبه و یک شنبه، تبلیغات شما به بازده بهتری داره، یا هزینه تبلیغاتتون کمتر هست، کاست پر ویوتون کمتر هست، کاست پر سی پی امتون کمتر هست، یا اینکه اگه کمپین کانورژن دارید انجام میدید، توی اون روزا کاربران بیشتری میان روی سایت شما خرید میکنن. اون وقت میتونید بیاید یه اسکیجول تعیین کنید، یه کمپین توی کمپین بعدیتون، و با توجه به دیتایی که قبلا گرفتین روی اون روزای خاصی، اون ساعات خاصی از شبانه روز که تبلیغات شما بهتر نتیجه میده، فقط روی اون زمانها تبلیغات کنید. گزینه بعدی Third Party Measurement. این برای کمپانی‌های بزرگ هستش که تبلیغاتشون رو توی پلتفرم‌های مختلف ران میکنن، نه فقط گوگل. بنابراین بهشون کمک میکنه که بهتر بتونن تراکینگ کنن. به عنوان مثال add vendors to let them buy vendors. از vendors معنیش به عنوان مثال شرکت‌های مثل نیلسن هستش که شرکت‌های بزرگی هستن که کار تراکینگ و اندازه‌گیری تبلیغات رو انجام میدن، و شرکت های بزرگی که به عنوان مثال یه ویدیو رو دارن توی پلتفرم های مختلف، آمازون، گوگل، یاهو ران میکنن، از طریق اون نیلسن میتونن دیتا هاشون رو بگیرن و یک پارچه سازی کنند. خب ما مرحله اول، بخش اول ساخت کمپین توی یوتیوب، تنظیمات کمپین هست که یه مرور کنیم با هم. اول اسم کمپین، بعد بید استراتژی، اینکه چه جوری می‌خواید بودجه‌تون هزینه بشه، کاست پر برای تبلیغات ویدیویی، کاست پر ویو، حد بابت هر ویو حداکثر چقدر می‌خواید پول بدین، یا تارگت سی پی ام بابت هر 1000 تا ایمپرشن چقدر حاضرین پول بدین. بعد بودجه‌مون رو انتخاب کردیم، تاریخ شروع و پایان کمپین، توی پارتنرهای یوتیوب آیا تبلیغمون میخواد نمایش، میخوایم نمایش داده بشه یا نه، که ما چون مودجمون کم هست ترجیح میدیم نه، فقط توی یوتیوب تبلیغمون نمایش داده بشه، نه خارج از یوتیوب. لوکیشنمون رو انتخاب کردیم که کاربران از چه لوکیشنی، از چه موقعیت جغرافیایی میتونن اجازه داشته باشن تبلیغ ما رو ببینن. زبان کاربر چی باشه. و فرکانسی تعیین کردیم که یک کاربر بیشتر از سه بار تبلیغ ما رو در روز تماشا نکنه. مرحله بعد ساخت کمپین تبلیغاتی اد گروپ هست. اد گروپ قسمتی بخشیه که در واقع شما تارگتینگ اصلیتون رو انتخاب میکنید، به چه کاربرانی با چه علایقی میخواین تبلیغتون نمایش داده بشه، یا روی چه کانال های یوتیوب میخواین تبلیغ کنین، چه ویدیوهای یوتیوب. تارگتینگ، هدف گذاری، توی قسمت اد گروپ، گروپ به شکل اصلی انجام میشه. یک اسم برای اد گروپ خودتون تعیین کنید. مجددا مثل کمپین توجه کنید که توی کمپین، وقتی کمپین میسازید، شما چندین اد گروپ میتونید بسازید، و معمولا هم روش بهینه اینه که تمام تارگت های خودتون رو توی یه اد گروپ قرار ندید. در ادامه بیشتر توضیح میدم، ولی تاکید میکنم که حتما یه اسکوزری مشخص برای اد گروپتون داشته باشید، با توجه به تنظیماتی که انتخاب میکنید، با توجه به تارگتینگتون. حالا ما بخوایم تارگتمون انتخاب کنیم که به چه کاربرانی، با چه علایقی، با چه دموگرافیکی، با چه پیشینه تبلیغ ما میخوایم نمایش داده بشه، چه گزینه هایی در اختیار داریم. گزینه اول دموگرافیک، جندر کاربرمون فیمیل باشه، میل باشه یا آن ناون.
آیا شما تبلیغتون به عنوان مثال اگر شامپوی زنانه دارین تبلیغ میکنید، شاید بخواید فقط کمپینتون به زنها، به خانومها نمایش داده بشه و میل رو حذف میکنید. آن نام گزینه ایه که کاربر گوگل یه سری کاربرها رو نمیتونه تشخیص بده که آیا زن هستن یا مرد، بنابراین آن نام رو معمولا میذارید باشه که کاربری رو از دست ندید. سن مخاطبان شما چی باشه؟ آیا سن گروه سنی خاصی رو میخواید تارگت کنید؟ گروه سنی خاصی فقط میخواید ویدیوی شما رو تماشا کند؟ به عنوان مثال شاید افراد بالای 65 سال مخاطب شما نباشن، میتونید اون رو حذف کنید. مجددا یه گزینه آن ناون داره و همچون جندر کسانی هستن که گوگل سنشون رو نتونسته تشخیص بده، اونا رو توی دستبندی آن ناون قرار داده. پرنتال استاتوس وضعیت پدر مادر بودنشون، ترجمه فارسیش نمیدونم چطور میشه، اینکه اون کاربر شما یا یک پدر مادر هستش یا نیستش. اگه نه، به عنوان مثال اگه اسباب بازی رو دارید تبلیغ میکنید، شاید این گزینه not a parent مناسب شما نباشه، چون میخواید برای والدین تبلیغات کنید، والدین هستن که برای کودکانشون خرید میکنن و فقط میخواییم به پرنت ها، پرنت به معنای والدین، به عنوان پدر و مادرها تبلیغتون رو نمایش بدید. هاوسهولد اینکام میزان درآمد اون افراد هستش که جزو تاپ 10% هستن، افراد خیلی ثروتمند، یا همینطوری گزینه ها بیشتر میشه، در چه محدوده رنجی قرار دارن درآمدشون کاربران شما، که تمام این گزینه‌ها واقعا بستگی به محصول شما داره، هیچ بهترین و بدترینی وجود نداره. خیلی وقتا برای بیشتر نوع تبلیغات تمام این گزینه‌ها رو ما میذاریم که باقی بمونه، چون به همه می‌خوایم تبلیغات رو نشون بدیم. در موارد خاص با توجه به پروداکت شما، سرویس شما، میتونید دیتیل بشید، به جزئیات برید و مشخص کنین که دقیقا به چه آدمایی میخواین، با چه بک‌گراندی میخواین تبلیغتون رو نشون بدید. و تمام این گزینه ها همونطور که میبینید یه آن ناون داره، به این معنی که گوگل نتونسته اون کاربران رو در هیچ دستبندی خاصی قرار بده، بنابراین اونا آن ناون هستن، که معمولا یه تعداد زیادی از کاربران هم هستن، شما نمیخواید، بهتره که این آن ناون رو از دست ندید. گزینه بعدی آدینس سگمنت. آدینس سگمنت، دو نوع آدینس سگمنت داریم، یه سری سگمنت، سگمنت به معنی دستبندی، بخش بندی، آدینس به معنی مخاطب، دستبندی مخاطب، دو نوع دستبندی داریم. یه سری دستبندی که خود گوگل تعیین کرده برای مخاطبا، به عنوان مثال من و شما با توجه به سرچی که انجام میدیم، با توجه به استفاده‌ای که از سرویس های گوگل میکنیم، نه لزومن سرچ، و چون به حال ما از گوگل مپ استفاده میکنیم، از یوتیوب استفاده میکنیم، از جیمیل استفاده میکنیم، تمام سرویس های گوگل که ما روی موبایلمون و دسکتاپمون داریم، گوگل تمام این اکانت ها رو چه روی کامپیوتر، چه روی دسکتاپ، چه روی موبایل با هم دیگه ترکیب میکنه و هر کاربر رو توی دستبندی خاصی قرار میده، که به عنوان مثال علاقه شما چی است؟ اگه شما کسی هستید که به تکنولوژی علاقه زیاد دارید، سایت های تکنولوژی زیاد سرچ میکنید، توی کروم سایت های تکنولوژی رو خیلی تماشا میکنید، شما رو ممکن جزو افرادی قرار بده که به تکنولوژی علاقه مند هستید. یا اگه در مرحله خرید هستید، شما مدام دارین سرچ میکنید که یه محصولی رو بخرید، گوگل شما رو جز به دستبندی خریداران، کسانی که دنبال خرید یه محصول خاصی هستین، یه کتگوری خاصی هستین قرار میده. یه دسته دوم آدینس، آدینس مخاطبان خود شما هستن. شما میتونید مخاطبان خودتون رو تعریف کنید، به عنوان مثال من چون سرویسی که دارم ارائه میدم در تبلیغات هست، میتونم یه مخاطب تعیین کنم، تعریف کنم با توجه به سرچ گوگل، که کسانی که گوگل ادز رو زیاد سرچ میکنن، رو کلمات کلیدی گوگل ادز زیاد دارن علاقه نشون میدن و چند تا کلمه کلیدی دیگه،
اونا رو توی اون دستبندی قرار بده. بنابراین خودم مشخص میکنم، کاستماایز میکنم چه مخاطبانی رو میخوام هدف قرار بدم. و یا شما یه وبسایتی دارید میخواید ریمارکتینگ کنید، کسانی که از وبسایت شما قبلا بازدید کردن میخواید اونا رو مجددا بهشون تبلیغ نشون بدید. به عنوان مثال یه فروشگاه اینترنتی دارید، افرادی اومدن روی سایت شما، محصولات شما رو دیدن، حتی گزینه اد تو کارت رو هم انتخاب کرده باشن ولی خرید نکرده باشن. شما میتونید با یه تبلیغ یوتیوب ریمارکتینگ کنید، مجددا به اون کسانی که روی سایت شما اومدن ولی اقدامی که شما میخواستین رو انجام ندادن یه تبلیغ جدید نشون بدید، که لازمش اینه که گوگل انالیتیکس به وبسایت، به گوگل ادز شما وصل باشه. حالا ما بخوایم آدینس سگمنت رو انتخاب کنیم. اگه بخواین آدینس های خودتون باشه، آدینس هایی که میخواین تعریف کنید، اینجا یه گزینه داره به اسم آدینس منیجر، از اونجا میتونید آدینستون رو بسازید. یه دونه الان با هم دیگه میسازیم. من از سرچ میرم براوز Who they are. اینا گزینه هاییه که به صورت دیفالت پیشفرض گوگل در اختیار من قرار داده. Who they are. کاربران شما کی هستن؟ مخاطبان شما. وضعیت تأهلشون چیه؟ وضعیت بکگراند ایژوکیشن، تحصیلیشون چیه؟ آیا الان دانشجو هستن یا نیستن؟ میزان سوادشون چیه؟ وضعیت صاحب خونهشون بودنشون چطوره؟ مثلا اگه شما قصد فروش خونه دارید، شاید هوم اونرز خیلی گزینه مخاطب مناسبی برای شما نباشه. رنتر رو بخواین انتخاب کنید، کسانی که الان اجاره نشین هستن. این گزینه اول هست، who they are, detail demographics. گزینه بعدی affinity، به affinity معروف هست، علایق و عادتهای مخاطبان شما چیه؟ همون مثالی که زدم، به عنوان مثال کاربری که مدام داره تکنولوژی رو سرچ میکنه، گوگل اون رو احتمالا توی، ممکنه توی افینیتی تکنولوژی قرار داده باشه. شما با انتخاب تکنولوژی فقط کاربرانی رو انتخاب میکنید که تو این دستبندی هستن، به تکنولوژی علاقه دارن. ممکنه یه کاربر هم به تکنولوژی هم تراول علاقه داشته باشه. گوگل ممکنه یه کاربر رو توی دستبندی های مختلف قرار داده باشه، سگمنت های مختلف. بنابراین یه سری گزینه داره. حالا شما میتونید خیلی دیتیل تر نگاه کنید، مثلا میدیا یا انترتینمنت. اگه چنل موزیک دارید میتونید به میوزیک لاورز تبلیغتون رو نشون بدید، یا خیلی دیتیل تر کسانی که مثلا طرفدار موزیک کانتری هستن، طرفدار موزیک الکترونیک دنس هستن. خلاصه این گزینه دوم افینیتی کاربران رو با توجه به علایقشون و عادتهاشون، چیزایی که دارن سرچ میکنن، دستبندی میکنه. گزینه بعدی What they are actively researching or planning، که به این مارکت معروف هست، کسانی که در مرحله خرید هستند، به طور مداوم دارن یه خریدی رو انجام میدن، یا یک در مرحله از زندگی هستند، به عنوان مثال قصد ازدواج دارن، به getting married soon، به زودی ازدواج میکنن یا اخیراً ازدواج کردن، یا این مارکت توی بازار هستند برای خرید یک محصول خاصی، یک کاتگوری خاصی. به عنوان مثال الان میخوان ماشین بخرن، مدام دارن در مورد ماشین سرچ میکنن، توی سایت های ماشین هستن و گوگل اونا رو در دستبندی این مارکت قرار داده، کاربرانی که آماده خرید هستن، شدیداً دارن جستجو میکنن که محصول خودشون رو پیدا کنند. شما اگه فروشگاه اینترنتی دارید، قیف محصولی دارین روی سایتتون میفروشید، این گزینه این مارکت خیلی گزینه خوبیه براتون، چون مخاطبانی رو هدف قرار میدید که آماده خرید هستن. شما با تبلیغاتتون خیلی احتمال بیشتری داره که اونا رو راغب کنید که محصول شما رو خرید کنن. گزینه های بعدی اینه که چطور قبلا با شما اینتراکت کردن. به عنوان مثال
قبلا اومدن وبسایت شما رو بازدید کردن. من الان این اکانت گوگل اد رو همین امروز ساختم برای این ویدیو، بنابراین هیچ دیتایی ندارم، به آنالیتیکس وبسایت من وصل نیست، ولی اگه شما این ریمارکتینگ میخواین انجام بدید میتونید از اینجا گزینه هاتون رو ببینید. How they interacted with your business، کسانی که قبلا از وبسایت شما بازدید کردن و یا کسانی که قبلا از شما خرید کردن. خلاصه کسانی که قبلا با شما با وبسایت شما اینتراکت داشتن اینجا میتونید ریمارکتینگ کنید. گزینه آخر کاستم آدینس سگمنت. کاستم آدینس به عنوان مثال همون چیزی که گفتم، من میخوام کسانی رو هدف قرار بدم که روی گوگل ادز، فیسبوک ادز، روی این کلمات کلیدی دارن سرچ میکنن. برای اینکه بسازم روی کاستم یه گزینه‌ای داره به اسم کاستم سگمنت که من از اینجا کلیک نمیکنم، میرم از اینجا قسمت آدینس منیجر کلیک میکنم چون نمیخوام از صفحه خارج شم. توی آدینس منیجر شما میتونید کاستم آدینس خودتون رو بسازید. به عنوان مثال اگه چنل موزیک دارید میتونید روی کلمات کلیدی خاصی که آدما سرچ میکنن یک کاستم آدینس بسازید، یک مخاطب بسازید. اینجا آدینس منیجر. دیتا سگمنت در صورتیه که شما به وبسایتتون وصل هست، کاربران قبلی، تمام اینا اینجا نمایش داده میشه. من میرم قسمت کاستم سگمنت، برای ساختش create custom segment یه اسمی میذارم و گزینه هایی که گوگل در اختیار من قرار داده. گزینه دوم به عنوان مثال people who search for any of these terms، کسانی که توی موتور جستجوی گوگل روی این کلمات کلیک سرچ کردن، کسی سرچ کرده باشه گوگل ادز. حتی یه سری پیشنهادم به من داده میشه، گوگل ادز سرچ کمپین، گوگل ادز ریمارکتینگ کمپین، یا اینکه میتونم گزینه خودمو بذارم. کسی که سرچ کرده باشه گوگل ادز، فیسبوک ادز، من میتونم کاستم آدینس بسازم، فقط این آدما رو مخاطب قرار بدم، این آدما رو تارگت کرده باشم، که بسیار گزینه خوبیه. کسی که گوگل ادز سرچ کرده باشه خیلی احتمال بیشتری داره که مخاطب من باشه تا اینکه کسی که هیچ وقت این سرچی انجام نداده. برمیگردیم به مرحله ساخت کمپین. حالا ما یک آدینس سگمنت اینجا انتخاب میکنیم به اسم افینیتی تکنولوژی. میخوام ببینم چیزی در مورد ادورتایزمنت پیدا میکنم. من وقتی سرچ میکنم یه سری آدم ها هستن توی این مارکت، کسانی که دنبال سرویس های تبلیغاتی هستن، advertisement services، advertisement، advertising، web advertising، اینا میتونن مخاطب های من باشن، بنابراین من اینا رو توی تارگتینگ خودم انتخاب میکنم. آدینس اکسپنشن کسانیه که سیمیلار آدینس، شبیه سیمیلار آدینس فیسبوک هست، کسانی که ممکنه توی این دستبندی ها نباشن ولی با توجه به سرچی که انجام میدن، با توجه به دیتایی که گوگل در اختیار داره تشخیص میده که اون آدما علاقه مشترک با این افرادی که شما دارید دارن، یک سری علاقه مشترک بین مخاطبان شما و اون افراد هست. شما انتخاب میکنید که به اون افراد شبیه مخاطبان شما آیا تبلیغتون نمایش داده بشه یا نه. گزینه آدینس سگمنت رو با هم دیگه مرور کردیم. گزینه بعدی کانتنت. شما تبلیغتون میخواید کجا نمایش داده بشه؟ گزینه اول پیپل، تبلیغتون به چه کسانی میخواید نمایش داده بشه، چه کسانی که چه علاقی دارن. گزینه دوم حالا کجا میخواید تبلیغتون نمایش داده بشه. بنابراین این دوتا نوع تارگتینگ با هم دیگه فرق میکنن، پیپل و کانتنت. گزینه اول بر اساس کیورد میتونید، کلمات کلیدی میتونید سرچ انتخاب کنید. به عنوان مثال یک وبسایت رو هم میتونید بدید. فرض کنید من الان میخوام توی یوتیوب تبلیغات کنم،
میرم توی هوم پیج یوتیوب سرچ میکنم پی پی سی برو. پید میدیا پروس این یه کانال معروفی هستش توی یوتیوب. من این کانال رو لینکش رو میدم به گوگل. Enter a related website. لازم هم نیست لزوما یوتیوب باشه، میتونید یه وبسایت بدید، یه وبسایتی که میدونید مرتبط به شما. اینجا یه سری پیشنهاد به من میده که این چون من میدونم مخاطبان من به این کانال هم علاقه دارن، چون دقیقا مرتبط با سرویس های من هستش، گوگل ادز، فیسبوک ادز. شما اگه کانال چنل میوزیک دارید میتونید یه چنل موزیک بزرگ که ویدیوهای مختلفی داره، سابسکرایبرهای زیاد داره و کار شبیه به شما هست، شما حدس میزنید که مخاطبان شما به این از این چنل هم بازدید میکنن، لینک اون رو بدید و بر اساس گوگل به شما یه سری پیشنهاد میده که چه کلمات کلیدی رو سرچ کنید، انتخاب کنید. به عنوان مثال من اگه پید میدیا رو سرچ کنم، کسانی تبلیغ من به کسانی نمایش داده میشه که توی یوتیوب، توی گوگل سرچ میکنم پید میدیا. گزینه دوم تاپیک. توی چه جور چنل هایی میخواین تبلیغاتتون نمایش داده بشه؟ شما شاید بر اساس کیبورد نخواین تارگت کنید، بر اساس تاپیک موضوع چنل ها انجام بدید. به عنوان مثال من میتونم تاپیک ادورتایزینگ اگه پیداش کنم، معمولا به قدر زیاد این گزینه ها که کم پیدا کردن سخته، بنابراین سرچ کردن راحت ترین کاره. من ادورتایزینگ رو سرچ میکنم، یه سری تاپیک برای من میاره، ادورتایزینگ اند مارکتینگ، یه سری تاپیک مرتبط، و من این گزینه ها رو سلکت میکنم. اون وقت یوتیوب تبلیغ من رو توی ویدیوهایی، توی چنل هایی، توی جاهایی نشون میده که مرتبط به این تاپیک ها هستن. به عنوان مثال نمیره توی ویدیوی مرتبط به موسیقی تبلیغ من رو نشون بده، یا اگه شما یا قصد تبلیغ چنل موسیقی خودتون رو دارید میتونید تاپیک میوزیک رو انتخاب کنید اینجا. میوزیک اند آدیو به عنوان مثال نوع موسیقی شما چیه، شبیه ترین تاپیک به سرویس شما چی است، اون رو انتخاب میکنید. به عنوان مثال اگه مدرس موسیقی هستید، توی چنل هایی که آموزش موسیقی میدن میتونید تبلیغات کنید. بنابراین تاپیکس به یوتیوب میگین تبلیغتون در چه جور در ویدیوهایی با چه موضوعاتی نمایش داده بشه، و این خیلی کمک میکنه که تبلیغ شما جاهای مرتبط نمایش داده بشه به آدمای مرتبط. کسی میره تبلیغ گوگل، ویدیوی گوگل ادز، ویدیوی ادورتایزینگ رو تماشا میکنه که به اون سرویس علاقه داره، دنبال کسب اطلاعات هست. بنابراین اگه ویدیوی من تبلیغ داده بشه به اون فرد، خیلی برای من مفیدتره تا اینکه بره روی یه چنل خودرو، چنل اتومبیل نمایش داده بشه، ویدیوی اتومبیل. گزینه سوم پلیسمنت. پلیسمنت یعنی شما میتونید یک چنل خاص یوتیوب رو تارگت بدید فقط به مخاطبان اون چنل، به کسانی که ویدیوهای اون چنل رو تماشا میکنند، یا یک ویدیو خاص. به عنوان مثال شما یک رقیبی دارین توی یوتیوب، میدونید که کارش خیلی خوبه، مخاطبان زیادی داره، میرید چند تا از ویدیوهای آخرش رو پیدا میکنید. نه لزوما ویدیوهای آخرش، هر ویدیویی میتونید انتخاب کنید، هر از ویدیوهای قدیمی تر، بستگی واقعا به سرویستون داره. و فقط تبلیغ شما روی اون چنل یا روی اون ویدیو نمایش داده میشه. به عنوان مثال اگه تست بخوایم بکنیم، من میخوام روی ویدیوهای این چنل تبلیغات برم، فقط تبلیغاتم روی ویدیوهای این کانال نمایش داده بشه،
گزینه اول یوتیوب چنلز، باید سرچ کنم آدرس اون چنل یوتیوب رو بدم. پیدا میکنه برای من و پلیسمنت من، پلیسمنت به معنی جایگاه، جایگاه ترجمه مناسبی نیست، همون پلیسمنت من اشاره میکنم. پلیسمنت تبلیغ من این چنل پید میدیا پروز هست. تمام ویدیوهای این چنل تبلیغ من فقط روی اون ویدیوها نمایش داده میشه، هیچ جای دیگه یوتیوب نمایش داده نمیشه. یا من یه ویدیوی خیلی پرمخاطب میبینم، به عنوان مثال گوگل ادز بیدینگ استراتژیز، مهم نیست چنلش چیه، میدونم که اون ویدیو خیلی پرمخاطبه، میرم اون ویدیو رو انتخاب میکنم. لینک اون ویدیو رو میدم، این رو من ببندم. کجا بودم من؟ اوکی، پلیسمنت. به جای یوتیوب چنل، یوتیوب ویدیوز رو انتخاب میکنم. No sense for you. This question and answer section is meant to be. و اون ویدیو خاصی که میخوام رو اینجا لینکش رو میدم. با انتخاب این ویدیو تبلیغات من فقط و فقط روی این ویدیو نمایش داده میشه، نه روی سایر ویدیوهای یوتیوب. اینکه روش درست چی هستش بستگی به بودجه شما داره، هر کدوم مزایا و معایب خاصی داره. اگه یه چنل یا یه ویدیو خاصی رو تارگت کنید، اگه یه ویدیو خاص رو شما تارگت کنید و بودجهتون کم باشه، میدونید که ویدیو شما، تبلیغ شما به مخاطبان درست نمایش داده میشه. میدونید که مخاطبان این ویدیو 100% علاقه من به سرویس شما هستن، بنابراین تبلیغتون رو دارین جای درست نشون میدید. ولی معایب این کار این هست، عیب این کار این هستش که شما بازدید کنندگان خودتون رو، مخاطبان خودتون رو محدود میکنید. فقط و فقط کسانی که دارن این ویدیو رو تماشا میکنن تبلیغ شما رو میبینن. ممکنه خیلی های دیگه توی خیلی چنل های دیگه، توی خیلی تاپیک های دیگه، ویدیو های دیگه علاقه من باشن که 100% اینطوره به سرویس شما، ولی شما اون مخاطبان رو از دست میدین. و اگه اون افراد این ویدیو رو تماشا نکنن، تبلیغ شما به اونا نمایش داده نمیشه. بنابراین معایب و مزایب خودش رو داره. من برگردم به بحث اد گروپ. همونطور که گفتم توی یک کمپین شما اد گروپ های مختلف، اد گروپ 1، 2، 3 میتونید انتخاب کنید. من به شما توصیه میکنم هیچ وقت توی یک اد گروپ چند تا تارگتینگ مختلف قرار ندید. شما میتونید یک کمپین برید توی اد گروپ اولتون بر اساس تاپیک تبلیغات کنید، بر اساس تاپیک تارگتینگ کنید. به عنوان مثال تمام کسانی که به میوزیک علاقمند هستن، توی نه کسانی که به میوزیک علاقمند هستن، ویدیوهایی که مرتبط به میوزیک هست، معذرت میخوام، ویدیوهایی که مرتبط به میوزیک و آدیو هست، این تاپیک، این موضوع یوتیوب، توی اد گروپش اول شما این رو هدف قرار بدید. بعد اینکه ساختید کمپین خودتون رو، یک اد گروپ جدید، اد گروپ شماره 2 بسازید و اونجا یه دستبندی دیگه، اونجا بر اساس پلیسمنت میتونید تبلیغات کنید. توی اد گروپ شماره 2 حالا بیاین یه چنل خاص، یه ویدیو خاص رو انتخاب کنید تا تبلیغتون اونجا فقط نمایش داده بشه. اینطوری گوگل بودجه شما رو توی هر دوتا اد گروپ خرج میکنه. تبلیغاتتون رو یه بار توی اد گروپ اول بر اساس تاپیک نمایش میده، برخی اوقات دیگه بر اساس انتخاب چنل یا انتخاب ویدیوی یوتیوب نمایش داده میشه. این هم باز خوبی و بدی داره. خوبیش اینه که شما علاوه بر این که مخاطبان زیادی رو در اختیار دارید، تبلیغ شما به افراد زیادی
در جاهای مختلف و افراد زیادی کلمه مناسبی نیست چون افراد بستگی به بودجه شما داره، ولی تبلیغ شما در جاهای مختلف در جاهای گسترده نمایش داده میشه، مخاطبان شما گسترده تر هستن و علاوه بر این شما میتونید مقایسه کنید بعد یک هفته، دو هفته، یک ماه که کمپین شما را ران شد، یه سری دیتا گرفتید، میتونید دیتای دو تا اد گروپ رو مقایسه کنید، ببینید که آیا اونی که بر اساس تاپیک بوده برای من ارزون تر بوده یا اونی که بر اساس پلیسمنت بوده. شما طبیعتا میخواهید که تبلیغاتتون ارزون تر باشه، کاست پر مایلتون ارزون تر باشه، در اون صورت ویدیوی شما به تعداد مخاطبان بیشتری نمایش داده میشه. میتونید مقایسه کنید، یا اینکه اگه فروش اینترنتی دارید میتونید تعداد کانورژن از هر دو تا رو مقایسه کنید، ببینید کدوم بیشتر برای شما نتیجه داشته. یا با این اد گروپ ها میتونید به شکل های مختلف تست کنید، نه اینکه میتونید شما سه تا چنل مختلف رو مخاطب قرار بدید، سه تا چنل مختلف منتها هر چنل توی یه اد گروپ جدا، اونطوری بعد یه مدت سه تا اد گروپ رو با هم دیگه مقایسه میکنید، میبینید که چنل شماره 3 بهتر نتیجه میده، ارزون تر هستش، آدما بیشتر ویدیو شما رو تماشا میکنن، کلیک بیشتری میکنن، میرین اون دو تا چنل دیگر رو متوقف میکنید، دو تا اد گروپ دیگر رو متوقف میکنید تا تمام بودجتون روی اد گروپی، روی چنلی خرج بشه که بهترین نتیجه رو برای شما داره. من اینجا هیچ تارگتینگ انتخاب نکردم، فقط در حال توضیحات بودم. حالا بعد از اینکه اد گروپ خودتون رو ساختین، در واقع تنظیماتشون رو انتخاب کردین، مرحله بعدی ساخت کمپین ادز هست. ادز به معنای تبلیغ شما، تبلیغ ویدیویی. چه ویدیویی رو میخواین تبلیغ کنین؟ شما یه ویدیویی دارید که میخواین تبلیغ کنین، اینجا لینک یوتیوبتون رو میدین، لینک یوتیوب این ویدیو. شما اول باید اون ویدیو رو روی یوتیوب، روی چنل یوتیوبتون آپلود کرده باشین. یه نکته یه من اولش فراموش کردم بگم، میتونید اکانت یوتیوب خودتون رو به اکانت گوگل ادز متصل کنید. کافیه فقط روی یوتیوب استودیو برید، توی ستینگ یوتیوب استودیو اونجا میتونید کانکت کنید، لینک کنید چنل یوتیوبتون رو، اکانت یوتیوبتون رو به اکانت گوگل ادز. من این کارو هنوز نکردم چون گفتم که این اکانت رو تازه همین امروز برای این ویدیو ساختم. حالا ویدیویی که من میخوام تبلیغات کنم، میتونم یکی از ویدیوهای چنلم رو انتخاب کنم، به عنوان مثال این دومین ویدیوی من هستش، ویدیویی که میخوام تبلیغات کنم. البته راه بهترش اینه که شما لینک ویدیوتون رو بدین، چون همیشه به این آسونی نیستش که شما سرچ کنید و تبلیغتون نمایش داده بشه. من توی چنلم میرم، به عنوان مثلا این ویدیویی که همین دو هفته پیش آپلود کردم میخوام تبلیغات کنم تا یکم بیشتر بازدید بگیره، سابسکرایبرهای بیشتری بتونم بگیرم. لینک ویدیو رو میدم. حالا شما میتونید انتخاب کنید که ویدیوتون به چه شکل نمایش داده بشه. چون ویدیوی من طولانی است، 45 دقیقه هستش، من گزینه اسکیپبل این استریم اد رو انتخاب میکنم، به معنی اینکه کاربر تبلیغ من کامل نمایش داده میشه ولی کاربر بعد از 5 ثانیه 6 ثانیه این انتخاب رو داره که رد کنه، ویدیوی من رو لازم نیست کامل تماشا کنه. خود یوتیوب یه گوگل یه پیشنهادی هم داده که ویدیوهایی که معمولا بیشتر از 3 دقیقه هستن خیلی خوب عمل نمی کنن، خیلی پرفورمنس خوبی ندارن، بهتره که ویدیوهاتون کوتاه مدت باشه. اگه بامپر ادز باشه فقط 6 ثانیه ویدیوی من نمایش داده میشه از کل 45 دقیقه. حالا
من فاینال یو آر ال جاییه که بعد از اینکه کاربر کلیک کرد روی تبلیغ من کلیک کرد وارد اون لینک بشه. من میتونم آدرس سایت خودم رو بدم به عنوان فاینال یو آر ال و یه دیسپلی یو آر ال هم انتخاب کنم. دیسپلی یو آر ال یه دامین، به عنوان مثال اگه سایت من طولانی هستش، من نمیخوام کل سایت طولانی کل یو آر ال هم نمایش داده بشه، یک بخش کوچیکی فقط دامینم رو اینجا تایپ میکنم. دیسپلی یو آر ال چیزی که نمایش داده میشه، نه چیزی که لزوما کاربرا وارد اون صفحه میشن. یا به عنوان مثال اگه شما میخواین چنل یوتیوبتون رو پروموت کنید، لینک چنل یوتیوب رو بدین به عنوان فاینال یو آر ال. فقط توجه کنید که دامین دیسپلی یو آر ال با فاینال یو آر ال تون باید یکی باشه. کال تو اکشن شما میتونین هدلاین و دیسکریپشن بدین. کال تو اکشن چند تا گزینه هستش: لرن مور، شاپ ناو، ساین اپ، بای ناو، با توجه به تبلیغ که دارین نشون میدید، دانلود. من لرن مور رو میذارم چون بیشتر به ویدیوی تبلیغاتی من میخوره، حالت آموزشی داره. و یه هدلاین هم میتونید بدید، یه سرتیتر هم برای تبلیغتون بدید که اینجا نمایش داده میشه. باید حد اکثر 15 ثانیه باشه، 15 کاراکتر، معذرت میخوام که این خیلی طولانی هستش، من بخوام کوتاهش کنم. Excel for PPC به عنوان هدلاین همونطور که میبینید اینجا نمایش داده میشه. یه پریویو هم داره. پریویو روی پیشنمایش تبلیغ شما روی دسکتاپ کار نمیکنه، روش که کلیک کنید یه لینکی به شما میده. روی دسکتاپ نمیتونید پیشنمایش تبلیغتون رو ببینید، ولی این پیشنمایش رو، لینک پیشنمایش رو اگر روی گوشی موبایل خودتون بفرستید، از طریق موبایل میتونید یه پیشنمایش، پیش زمینه، پریویو ویدیوتون رو تماشا کنید که تبلیغ شما به چه شکل نمایش خواهد داده شد. و اینجا پریویو های مختلف، این روی موبایل هستش، روی دسکتاپ تبلیغ من به این شکل نمایش داده خواهد شد، این تبلیغ ویدیویی و ممکنه توی ویدیوهای مرتبط هم نمایش داده بشه، یا روی صفحات تلویزیون به این شکل هستش. گزینه بعدی Add URL Option. اگه میخواین تراکینگ کنین مجددا، حالا بستگی، بیشتر مناسب شرکت های بزرگ هستش که تبلیغات متعدد دارن، یه تراکینگ خاصی دارن که ترک کنن که به عنوان مثال مخاطبشون از یوتیوب اومده، از فیسبوک اومده، از گوگل اومده. شما تراکینگتون رو اینجا میدید که معمولا برای خود گوگل نیازی نیستش، گوگل ادز، مگه اینکه خیلی بزرگ باشین، چون گوگل ادز مستقیما به گوگل آنالیتیکس وصل هستش، به شما میگه که این مخاطب از یوتیوب اومده. هر دوی سرویس ها و حتی یوتیوب متعلق به گوگل هستن. گزینه بعدی یک بنر میتونید بذارید، من خودم اینو تا حالا تست نکردم. یک ایمیجی میتونید بذارید، یک تصویری که کنار عکستون، کنار تبلیغتون نمایش داده بشه. انتخابی، آپشنال هستش، انتخابی هستش. من دقیقا نمیدونم که به چه شکل نمایش داده میشه اون عکس، یا اگرم دیده باشم تبلیغ رو توجهی نکردم. یا میتونید اتو جنریت بذارید، گزینه دیفالت، که با توجه به چنل خودتون، در واقع بنر چنل خودتون رو گوگل انتخاب کنه، یا اینکه یه ایمیجی با توجه به ریکوایرمنت هایی که گوگل داده آپلود کنید. شما میتونید تبلیغ های مختلف بذارید داخل یک اد گروپ. یه بار دیگه ساختار کمپین رو مرور کنیم. شما یک کمپین دارید، داخل یک کمپین یک یا چندین اد گروپ دارید، و داخل هر اد گروپ یک یا چندین اد تبلیغ دارید. توی یک اد گروپ میتونید تبلیغ های مختلف بذارید. و باز هم خوبیش اینه، شما اگه دو تا تبلیغ رو داخل یه اد گروپ بذارید، میتونید پرفورمنس، عملکرد اون دو تا تبلیغ رو با هم دیگه مقایسه کنید که با یک، چون داخل یک اد گروپ هستن،
تارگتینگشون یکسان هست. حالا این تارگتینگ یکسان بین این دو تبلیغ کدومش جذابتر برای مخاطب، کدومش ویو بیشتری داشته، کدومش کلیک بیشتری داشته و کدومش ارزونتر بوده، شاید سی پی ام کمتری داشته، پایین تری داشته، چون کاست پر مایل سی پی ام هرچی کمتر باشه بهتره و اونطوری تبلیغ بهینتون رو پیدا میکنید. بین دو تا ویدیویی که تبلیغ کردین متوجه میشین که کدومش بهتر نتیجه میده، اونی که خوب نتیجه نمیده رو استاپ میکنید، پاز میکنید، متوقف میکنید تا تمام بودجهتون روی تبلیغ بهتر نمایش داده بشه، تبلیغ با عملکرد بهتر. گزینه آخر set a bid for this ad group، این برمیگرده به اون قسمت بالا توی تنظیمات کمپین که ما بید استراتژیمون رو target CPM انتخاب کردیم. حالا میایم یه تارگتی رو مشخص میکنیم. به عنوان مثال من میخوام 5 دلار باشه، هر کاست پر مایلم 5 دلار باشه. خود یوتیوب یه پیشنهادی به شما داده، حالا گوگل میگه 15 دلار باشه با توجه به لوکیشنی که انتخاب کردین، تارگتینگی که انتخاب کردین. و در مورد اینکه عدد بهینه چی هستش، واقعا عدد بهینه دقیقی وجود نداره که من بخوام به شما ریکامندیشن بدم، توصیه بدم که اون عدد رو انتخاب کنید. اینا همش تسته، شما باید تست کنید، بعد یه مدت دیتا بگیرید. مطمئنن اون مبلغ که اینجا هست توی کشور آمریکا خیلی فرق داره با کشور به عنوان مثال دبی. توی دبی ممکنه خیلی ارزان‌تر باشه، یا توی هند شما اگه بخواید سابسکرایبر بگیرین، خیلی ها این کارو میکنن توی کشورهای هند، کشورهای آسیایی جنوب شرق لوکیشنشون رو اون کشورها قرار میدن تا تبلیغاتشون ارزونتر بشه. چه توی معمولا توی فیسبوک هم میدونم این کارو میکنن خیلی ها، توی یوتیوب من تست نکردم ولی ممکنه توی یوتیوب هم جواب بده، تبلیغات توی اون کشورها ارزونتر هست. و شما چون میخواین سابسکرایب بگیرین، خیلی شاید واسه تو مهم نباشه سابسکرایبر از آمریکا باشه یا از هند یا از بنگلادش. توی بنگلادش اگه تارگت کنید خیلی ارزونتر شاید بشه تبلیغاتتون و به تعداد آدمای بیشتری نمایش داده بشه. بنابراین این بید یه چیزیه که باید تست کنید، تست کنید که تارگتتون چی است تا با توجه به دیتایی که از قبل میگیرید تارگت بهینه رو پیدا کنید. یک مرور بکنیم از اول تا آخر: ساخت کمپین، تنظیمات کمپین، بید استراتژیمون، ماکسیمم کاست پر ویو، حد اکثر کاست هر هزینه بر اساس هر ویو. ویو یعنی این که یک مخاطب ویدیوی شما رو 30 ثانیه دیده باشه، یا اینکه اگه دیوریشن مدت ویدیوی شما کمتره، اگه 15 ثانیه است اون 15 ثانیه رو به طور کامل دیده باشه. یا تارگت سی پی ام، سی پی ام هر 1000 تا ایمپرشن. ایمپرشن به معنای این که ویدیو شما نمایش داده بشه، لازم نیست کاربر کامل ببینه، همین که ویدیو روی صفحه میاد یک ایمپرشن حساب میشه. کاست پر مایل هر 1000 تا ایمپرشن، هر 1000 تا باری که تبلیغ شما نمایش داده میشه یک تارگتی قرار میدید که کاست پر مایلتون عدد بشه. بودجه و تاریخ رو مشخص کردیم و سایر تنظیمات، لوکیشن. بعد رفتیم اد گروپ بسازیم. اد گروپ توی قسمت پیپل میتونیم انتخاب کنیم چه نوع مخاطبانی میخوان تبلیغات ما رو ببینن، کسانی که به چه سرویسی علاقه مند هستن، دنبال خرید چه سرویس و چه محصول در چه کاتگوری هستن. در کانتنت، ویدیو تبلیغاتی شما کجاها نمایش داده بشه، کسانی که جاهایی که کیورد های خاصی رو سرچ کردن مرتبط به محصول شما، تاپیک های خاص، موضوعات خاص که مرتبط به ویدیوهایی که مربوط به مرتبط به موضوع سرویس شما هست، یا یک ویدیو یا چنل خاص فقط میخواین روی اون ویدیو یا چنل تبلیغات برید. و مجدداً یادآوری میکنم که سعی کنید هر تارگتینگ رو توی یه اد گروپ متفاوت امتحان کنید. دو تا تارگتینگ توی یه اد گروپ روش جالبی نیستش.
و در مرحله آخر تبلیغ خودتون کافیه که ویدیو خودتون رو توی یوتیوب آپلود کرده باشین و لینکش رو اینجا بدید. ویدیو تبلیغاتیتون لازم نیست حتما پابلیک باشه، میتونه هیدن باشه، پرایوت باشه. شما نمیخواید شاید اون ویدیو توی چنل پابلیکتون باشه ولی فقط یه ویدیو تبلیغاتی هست. لینکش رو اینجا میدید تا اون ویدیو به عنوان تبلیغ شما نمایش داده بشه. فاینال یو آر ال، جایی که کاربران بعد از اینکه تبلیغ شما رو دیدن روی گزینه لرن مور که کلیک میکنن روی چه سایتی برن، فاینال یو آر ال شما چی هستش، روی چنل خودتون میتونید لینک بدین یا اینکه روی وبسایت خودتون. و تقریبا کلیات ساخت تبلیغات در یوتیوب رو من توضیحات دادم، مطمئنا واردش بشین خیلی جزئیات دیگه وجود داره برای بهینه کردن کمپین، برای بهترین نتیجه رو گرفتن نیاز به اپتیمیزیشن داره، نیاز به بررسی خاص، بررسی دقیق دیتا داره، خیلی مسائل هست که باید در نظر بگیرید برای ران کردن یک کمپین بهینه، برای اینکه به بهترین شکل تبلیغاتتون رو نتیجه بگیرید. ولی با دنبال کردن این مراحلی که با هم دیگه انجام دادیم میتونید یک کمپین تبلیغاتی در یوتیوب بسازید.